سلام میگم به همه شما همراهان خوب و عزیزم و امیدوارم هر جای این کشور عزیز که هستید تنتون سالم باشه و در پناه خداوند باشید. خدای عزیز، تو به من برکت دادی و من واقعا سپاسگزارم و میدانم که نقشه های تو از درک من بزرگتر است. بنابراین از تو میخواهم که مرا راهنمایی کنی و ایمانم را تقویت کنی. پروردگارا، من ایمان، خانواده، کار، رویاهایم و آینده‌ام را در دستان تو میسپارم. من کاملا به تو اعتماد دارم. باشد که تو زندگی مرا رهبری کنی. دوستان عزیزم، با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من مثل همیشه غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. حال دل با تو گفتنم هوس است، خبر دل شنفتنم هوس است. طمع خام بین که قصه فاش، از رقیبان نهفتنم هوس است. شب قدری چنین عزیز شریف، با تو تا روز خفتنم هوس است. وه که دردانه‌ای چنین نازک، در شب تار سفتنم هوس است. ای صبا امشبم مدد فرمای، که سحرگه شکفتنم هوس است. از برای شرف به نوک مژه، خاک راه تو رفتنم هوس است. همچو حافظ به رغم مدعیان، شعر رندانه گفتنم هوس است. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ شعری رندانه هست که بعضی ها اون رو الهی عرفانی و از یک عشق حقیقی میدونن و عده‌ای هم میگن این شعر در یک رقابت غزلی سروده شده و صراحت گفتار درش وجود داره. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه دوچار یک حالتی هستید که احساس میکنید باید با کسی صحبت کنید، درد و دل کنید و ازش راهنمایی بخواید در مورد نیتتون. اون چیزی که در فکرتون هست ایده مناسب و درستیه، اما برای تکامل این ایده اولا باید اعتماد به نفس داشته باشید و پیگیر این موضوع باشید. نقاط قوتتون رو بشناسید، اونها رو تقویت کنید، نقاط ضعفتون رو هم پیدا بکنید و در صدد اصلاح اونها باشید تا در راه رسیدن به هدفتون بتونید درست قدم بذارید. توصیه حافظ به شما اینه که حرص و طمع رو از زندگیتون بیرون بکنید تا در کارهاتون پیشرفت بکنید. چون دوری از حرص و طمع باعث میشه که شما قناعت داشته باشید. قناعت نه به این معنا که اگر چیزی دارید به دنبال بهترش نباشید و براش تلاش نکنید. قناعت به این معنا که شما از داشته هاتون لذت ببرید و در کنارش برای داشتن چیزهای بهتر، برای رسیدن به موقعیت‌های بهتر تلاش هم بکنید. چیزی که مدت‌ها به دنبالش بودید به زودی پیدا می‌کنید، اما در راه رسیدن به هدفتون، در راه رسیدن به کار و یارتون یادتون باشه که شرف، اعتقاد و انسانیت رو زیر پا نذارید. فکرها، خیالها و افکار شیرینی در سرتون دارید، در حالی که خودتون هم میدونید خیلی از اونها ابداً عملی نمیشه. با این حال حاضرید سخت‌ترین کارها رو برای رسیدن به مقصودتون، برای رسیدن به نیتتون انجام بدید، ولی بدونید که در راه شما
مدعیان زیادی هم وجود دارن که اگر میخواید به مقصدتون برسید باید از اونها پیشی بگیرید و در واقع به اونها غلبه کنید. در یک فکری به سر میبرید که خودتون رو پریشان و غمزده کردید، در واقع خودتون رو اسیر این فکر کردید، در حالی که این فکر یک خیال باطل هست و بهتر خودتون رو از این خیال باطل رها بکنید. حافظ در بیت آخر که میگه همچو حافظ به رغم مدعیان شعر رندانه گفتنم هوس است، صراحتاً میگه به کوری چشم دشمنان آرزو دارم مثل حافظ اشعار رندانه بگم و در واقع حافظ میگه به کوری چشم دیگران شما هم تلاش و کوششتون رو مضاعف بکنید، بیشتر بکنید تا به خواستتون برسید. به زودی خبر خوش و ملاقات شادی بخشی خواهید داشت که زندگی شما رو زیر و رو میکنه و بسیار برای شما مهم هست. مژده‌ای دریافت میکنید که انتظارش رو هم نداشتید و عوامل متعددی هستند که در انتظار شما که دست در دست هم بدن و نیت شما رو طوری که برای شما غیر قابل تصور باشه و لذت بخش باشه به انجام برسونن. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه شریک احساسی شما، طرف مقابلتون شما رو خیلی دوست داره، اما گاهی وقتا شما انقدر زودرنج و عصبانی هستید و خودخواه میشید که به طرف مقابلتون مجال و فرصت گفتنش رو نمیدید، اجازه نمیدید حرف بزنه، دوست داشتنش رو ابراز بکنه و گاهی وقتا اصلا از ابراز دوست داشتنش به شما واهمه داره و میترسه که بخواد این موضوع رو مطرح بکنه. پس قدری در رفتارتون سعی بکنید که اصلاح ایجاد بکنید، خودتون رو تغییر بدید، از اشتباهاتتون درس بگیرید. افراد موفق، افراد قوی افرادی هستند که از اشتباهاتشون درس میگیرن، اما افراد بازنده و ضعیف از ترس مرتکب شدن به اشتباه سعی میکنن اصلا هیچ اقدامی انجام ندن، هیچ کاری نکنن که اشتباه نکنن. بعد میگن ما در زندگیمون اشتباه نکنیم. خب شما کاری انجام ندادید که مرتکب اشتباه بشید. انسان‌های قوی و شجاع آدم‌هایی هستن که کاری رو که دوست دارن انجام میدن و همونطور که گفتم اگر اون کار اشتباه باشه متوجه اشتباهشون میشن، از اون موضوع درس میگیرن و دیگه اون رو تکرار نمیکنن. آستین هاتون رو بالا بزنید، مصمم قدم بردارید تا قوت قلب اطرافیانتون باشید و دیگران از حضور و وجود شما احساس امنیت بکنن. به زودی مشکلات فعلیتون حل میشه، روزگار غم و اندوه شما سپری میشه و زمان شادی و سرخوشی شما هم فرا میرسه. بعد از گذروندن ناراحتی که مدتها گرفتارش بودید و کسی ازش مطلع نبود، از درون رنج می بردید، بالاخره لطف خداوند شامل حالتون میشه و این ناراحتی به پایان میرسه. حافظ میگه گاهی وقتها حس ششم شما چنان قدرتی داره که هر پیش آمدی رو پیش بینی میکنید، اما متاسفانه قدرت تردید و وسواس شما هم انقدر زیاد هست که اجازه نمیده این حس ششم شما خودنمایی بکنه. این تردید و وسواس رو از خودتون دور بکنید تا بتونید از حس ششمتون به درستی استفاده بکنید. در آخر هم دوستان، حافظ به شما توصیه میکنه که گول و فریب ظاهر افراد رو نخورید. خیلی ها هستن که به شما حسادت می‌ورزن و قصد تخریب شما رو دارن که باید مراقب این افراد باشید. اگر برای ازدواج و طلاق نیت داشتید، باید بگم ازدواج براتون اتفاق میفته، اما برای طلاق یک راه طولانی رو در پیش دارید. و اگر هم برای تحصیل
یا مهاجرت نیت داشتید، حافظ بهتون توصیه میکنه که در راه تحصیل یا در راه مهاجرت دقت و تلاش زیادی نیاز هست، چون عده‌ای هستن که در این راه قصد دارن از شما سوء استفاده بکنن. مراقب باشید که کارهاتون رو به دست چه کسانی میسپارید. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو مثل همیشه با من همراه بودید. بودن شما و خوندن پیام هاتون، حضور گرمتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده هست، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل، با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای آرامش، برای یادگیری یا حتی یک لحظه مکث در میون روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید و این یعنی شما در مسیر رشد هستید که خیلی با ارزشه. اگر این ویدیو براتون مفید و یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها دنبالش بودید در دل یکی از اونها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار با هم عمیق‌تر طیش کنیم. تا دیدار بعدی، برکت، آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.